جایی که تو بزم‌ها و عروسی‌های سلطنتی دوره قاجار مجالس مردها و زنها بیشتر جدا از هم برگزار میشد و بزرگان و آقایون ریش سفید هم کسر شأنشون میشد که تو مراسم‌ها برقصن. بنابراین مسئولیت گرم کردن مجلس به عهده پسرهای جوان و نوجوان بود. اما تو بزم‌های مردونه بعد از پایان مراسم هر کدوم از این به اصطلاح بزرگان پسر بچه هایی که سنشون بین 10 تا 16 سال بود رو انتخاب میکردند تا ازشون سوء استفاده جنسی کنند. همون ریش سفیدها و بزرگانی که رقصیدن رو زشت میدونستند در عوض این عمل رو با افتخار انجام میدادند. به کلاغ مدیا خوش اومدید. برای دیدن ویدیوهای بیشتر ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید. اگر هم دوست داشتید ممنون میشیم لایک کنید و نظراتتون رو با ما به اشتراک بذارید. یکی از شرم‌آورترین و بدترین نقاط ضعف پادشاهان قاجار و بیشتر رجال بزرگ اون دوره علاقه به پسرهای زیبا و جوان بود. فتحعلی شاه قاجار با داشتن صدها زن و همسر تو حرمسراهاش که بیشترشون رو به توصیه آقا محمد خان و برای زیاد کردن نسل قاجار می گرفت هم دچار همین انحراف و بیماری بود. دربار شاهان قاجار همیشه پر بوده از خدم و حشم و نوکران و کنیزان. به همین خاطر کودکانی تو دربار قاجار از نوکران و چاکران درباری متولد می شدند که به غلام بچه معروف بودند و از همون دوران کودکی آماده نوکری شاه قاجار می شدند. از بین اونها پسرهای زیباتر و خوشندامتر جدا می شدند و هر از چندگاهی به خلوت شاه برده می شدند یا مورد استفاده بزرگان دربار قرار می گرفتند. حتی گفته شده گاهی اوقات بزرگان بعضی قبایل ایران برای نزدیکی به شاه بچه غلام‌هایی رو به دربار شاه پیشکش می کردند. تا جایی که دولت انگلیس هم بارها از این نقطه ضعف شاهان و بزرگان قاجار استفاده کرد. اونها با فرستادن پسرهای خوشگل و زیبا به دربار قاجار امتیازات زیادی از حکومت می گرفتند. یکی از کسانی که انگلیسی ها وارد دربار فتحعلی شاه کردند میرزا ابوالقاسم بود که طبق گفته ها جوونی بود زیبارو که شاه قاجار بهش علاقمند شد و اون رو تو سن 22 سالگی برای جانشینی امام جمعه قبلی که فوت کرده بود و پسری هم نداشت انتخاب کرد و این غلام به عنوان امام جمعه تهران منصوب شد. این جوان که از خلوت شاه به این مقام رسیده بود در عین حال متولی مسجد شاه هم بود. مدتی بعد میرزا ابوالقاسم از روحانیون با نفوذ عصر خودش شد و بعد از اینکه امیرکبیر قدرت روحانیون رو محدود کرد اون جزو یکی از مخالفان اصلی امیرکبیر شد و برای عزل اون هم اقداماتی انجام داد. بعد از مرگ میرزا ابوالقاسم اول برادرش و بعد پسرش به عنوان امام جمعه تهران منصوب شدند. امروزه محل دفن اون رو به نام بقعه سر قبر آقا میشناسیم که تو ضلع جنوبی چهارراه مولوی در تهران قرار داره. گفته شده زمانی که عباس میرزا درگیر جنگ با قوای روس بود پدرش فتحعلی شاه به اون نامه‌ای مینویسه و اینطور میگه: فرزند جانم، غلام بچه های ما رفته رفته بزرگ شدند و دیگر مناسب این خدمات نیستند. باید تعدادی غلام بچه خوشگل و قشنگ هرچه زودتر تدارک دیده و بفرستی. یکی دیگه از این غلام بچه ها که به درجات بالایی تو حکومت قاجار رسیدن فرخ خان قفاری بود. اون ابتدا به عباس میرزای ولیعهد خدمت میکرد اما به شکل دیگه ای. فرخ خان غلام بچه ولیعهد بود ولی بعد از اینکه ریشش در اومد عباس میرزا اون رو به پدرش فتحعلی شاه پیشکش کرد. گفته شده فرخ خان قفاری جوانی زیبا و خوشندام بود تا جایی که بسیاری از درباریان به اون علاقه داشتند و در وصفش شعرهایی هم سرودند. تو خاطرات یکی از درباری ها درباره اون اینطور نوشته شده بود: فرخ خان که تو بارگاه فتحعلی شاه غلام بچه بود قلیانی چاق کرده بود و برای شاه می برد که پاش به لبه قالی گیر میکنه و زغالهای روی قلیان روی فرش نفیسی میریزن و فرخ خان بدون اینکه دست پاچه بشه فوراً سر قلیان رو از کوزه جدا میکنه و آبش رو روی زغالها میریزه. فتحعلی شاه که شاهد ماجرا بوده خوشش میاد و اون رو رئیس پیش خدمت‌های خلوت خودش میکنه. اون بعدها به رتبه سرهنگی رسید و مدتی بعد حکمران اصفهان و سپس گیلان شد.
تو زمان محمدشاه صندوقدار شاه بود و بعد حاکم کاشان شد، اما تو دوره ناصرالدین شاه لقب امین الملک و بعد امین الدوله رو گرفت و برای مذاکره با انگلیس برای تمامیت ارضی ایران به فرانسه سفر کرد. این دقیقاً همون جایی بود که عهدنامه ننگین پاریس بسته شد که به موجب این قرارداد هرات از ایران جدا شد. گفته شده میرزا آقاخان نوری صدر اعظم وقت ایران تنها یک دستورالعمل رو برای فرخ خان که مشغول مذاکره با طرفهای اروپایی بود فرستاد که اینطور بود: شما اختیار دارید در هر مسئله‌ای که مورد تقاضای انگلیسی هاست موافقت کنید، مگر در دو مورد، یکی سلطنت ناصرالدین شاه و دیگری صدارت من. کاخهای قاجار تو دوران ناصرالدین شاه هم میزبان بچه غلام‌ها و بچه رقاص‌های زیادی بودند که معروفترین هاشون صادق خان، تیمور و حسین بالا بودند که تو بزم‌ها میرقصیدن و ازشون سوء استفاده میشد. اما تو دوران مظفرالدین شاه اوضاع از همیشه بدتر بود. عبدالحسین خان سپهر، روزنامه نگار و تاریخ نگار شناخته شده زمان قاجار، تو کتاب معروفش مرآت الوقایع مظفری اینطور می نویسه: شاه شهوت پرست و صورت پرست است و به پسران و مردان زیبا محبت زیاد دارد و در عمل لواط بی اختیار است، چنان که می گویند در ایام ولیعهدیش در تبریز شاگرد بنایی که در عمارتش بنایی می کرد و بر و روی داشت را به زور به اندرون برده است و اغلب با نوکرهای خوب صورت خود اینطور بود، چنان که یکی از نوکرهای مخصوص او بقالوغلی است که در جوانی به او رغبت کرد و او را پیش خدمت خود ساخت و آن عهد از تمام نوکرهایش برتری یافت و از عشق او دیوانه بود. مظفرالدین شاه تو دوران پادشاهیش هم بارها به اطرافیانش این جمله رو گفته که من 3 چیز را در دنیا دوست می‌دارم و سایر چیزهای عالم پوچ است: خوردن، شکار کردن و جماع کردن. از این حرف مظفرالدین شاه میشه به عنوان خلاصه‌ای از تمام دوران قاجار یاد کرد، سلسله‌ای که بیشتر شاه‌های اون توانایی اداره کشور رو نداشتن و فقط دنبال لذت بردن تو زندگی با هر روشی بودن. حتی از روی شهوت غلام بچه‌های محبوبشون رو به سمت‌های مهم کشوری منصوب می‌کردن. کودکانی که اگرچه خودشون قربانی‌های این سیستم کثیف بودند ولی هیچ آموزشی برای امور مهم کشوری ندیده بودند و باعث ویرانی بیشتر مملکت می‌شدند. اگرچه این ماجرا مختص دوره قاجار نبود ولی تو دوران قاجار به اوج خودش رسیده بود. بدون شک میتونیم این وقایع رو یکی از شرم‌آورترین اتفاقات تاریخ ایران بدونیم، دورانی که تو اون از کودکان معصوم زیادی سوء استفاده شده. اما در نهایت با به قدرت رسیدن رضا شاه یکی از فرهنگ‌های زشت طبقه حاکم از بین رفت. در بین خدماتی که رضا شاه برای کشور ارائه کرد، یکی که شاید از نظرها پنهان موند و کمتر تو تاریخ به اون اشاره شد، برچیدن فساد غلام بچه بازی بود که بین درباریان قاجار به وفور رواج داشت.